سوره واقعه 56مین سوره و سوره‌های مکی قرآن که در جزء 27 جای گرفته است. واقعه یکی از نام‌های قیامت است و در آیه اول این سوره آمده است. سوره واقعه درباره روز قیامت و وقایع آن سخن می‌گوید و مردم را در روز قیامت به 3 گروه، اصحاب یمین، اصحاب شمال و سابقون دسته‌بندی می‌کند. و درباره جایگاه و پاداش یا عذاب هر گروه سخن می‌گوید. در تفاسیر آمده است مراد از گروه سوم یعنی سابقون امام علی علیه السلام است که در ایمان آوردن به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بر دیگران سبقت گرفت. فضایل بسیاری برای تلاوت این سوره بیان شده است. از جمله اینکه اگر کسی سوره واقعه را بخواند نوشته می شود که از غافلان نیست. به نام خدا. سلام. به یکی دیگه از ویدیوهای کانال دانستنی دینی خوش اومدید. لطفاً تا آخرین ویدیو با ما همراه باشید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال دانستنی دینی رو سابسکرایب کنید و یادتون نره برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خود به اشتراک بذارید. این سوره را به این دلیل واقعه نامیده‌اند که واژه واقعه که از نام‌های قیامت است در اولین آیه آن آمده است. سوره واقعه جزء سوره‌های مکی و در ترتیب نزول 44مین سوره‌ای است که بر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده است. این سوره در چینش کنونی مصحف 56مین سوره است و در جزء 27 قرآن جای دارد. سوره واقعه 96 آیه دارد و به لحاظ حجمی جزء سوره‌های مفصلات و تقریباً به اندازه نصف یک حزب است. سوره واقعه قیامت را که در آن مردم دوباره زنده می‌شوند شرح می‌دهد. اول برخی از حوادث آن مانند تغییر وضعیت زمین، وقوع زلزله در آن و متلاشی شدن کوه‌ها را ذکر می‌کند و سپس مردم را به 3 دسته سابقان، اصحاب یمین و اصحاب شمال تقسیم نموده. سرانجام هر گروه را بیان می‌کند. پس از آن بر ضد اصحاب شمال که منکر ربوبیت خدا و معاد قرآنند استدلال می‌آورد و در آخر حالت احتضار و فرارسیدن مرگ و مجدداً تقسیم مردمان به 3 گروه مقربان و اصحاب یمین و مکذبان را یادآوری می‌کند. مقصود از سابقون چیست؟ آیات 7 تا 10 سوره واقعه از آیات مشهور این سوره است که مردم را در روز قیامت به 3 گروه تقسیم می‌کند. آیه 10 نام گروه سوم را 2 بار تکرار کرده است. درباره این آیه گفتگوهای بسیاری میان مفسران صورت گرفته است. سید محمد حسین طباطبایی از آیات دیگر قرآن نتیجه می‌گیرد منظور از سابقون اول سبقت گیرندگان در کارهای خیر و منظور از سابقون دوم سبقت گیرندگان در رسیدن به مغفرت و رحمت خداوند است، چرا که سبقت در انجام کار خیر پیشی گرفتن انسان در رسیدن به مغفرت خداوند را موجب می شود. همچنین گفته شده است مراد از سابقان امام علی علیه السلام است که در ایمان به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از دیگران سبقت گرفت. برای تلاوت سوره واقعه فضیلت و خواص بسیاری بیان شده است. از جمله در تفسیر مجمع البیان از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده است که اگر کسی سوره واقعه را بخواند نوشته می شود که از غافلان نیست. همچنین در روایات آمده اگر کسی سوره واقعه را بخواند هرگز گرفتار تنگدستی نمی شود. امام صادق علیه السلام در روایتی فرمود هر کس شب‌های جمعه سوره واقعه را بخواند خداوند او را دوست دارد و نزد همه مردم محبوبش می‌کند و در دنیا هیچ فقر و سختی و مشقتی نمی‌بیند و از آفات دنیا محفوظ می‌گردد و در قیامت از رفقای امیرالمؤمنین علیه السلام است. بنابر حدیث دیگر از امام صادق علیه السلام سوره واقعه سوره امیرالمؤمنین علیه السلام است و هر کس آن را بخواند از دوستان ایشان خواهد بود. از امام باقر علیه السلام روایت است که هر کس هر شب پیش از خواب سوره واقعه را بخواند
در روز قیامت در حالی به لقای الهی نائل می شود که چهره اش چون شب ماه 14 می درخشد. خواندن سوره واقعه برکات و فضایل زیادی دارد. از جمله محبوبیت نزد مردم و خدا، آمرزش اموات، زایمان راحت، افزایش روزی و رفع فقر، ایجاد برکت در زندگی. ختم سوره واقعه برای برآورده شدن حاجات. برای برآورده شدن حاجات خود 40 شب هر شب یک بار سوره واقعه، مزمل، لیل، انشراح را بخوانید و سپس از خواندن این سوره ها این دعا را بخوانید: یا رازق السائلین، یا راحم المساکین، یا ولی المؤمنین، یا قیاس المستغیثین، یا ارحم الراحمین، صل علی محمد و آل محمد واکفنی حلالک عن حرامک و بطاعتک عن معصیتک و بفضلک عمن سواک یا اله العالمین و صلی الله محمد و آله الاجمعین. ختم سوره واقعه برای افزایش رزق و روزی و رفع فقر. برای افزایش رزق و روزی و رفع فقر از ابتدای هفته یعنی روز شنبه هر شب 3 بار سوره واقعه را خوانده و شب جمعه 8 بار این سوره را بخوانید و به مدت 5 هفته این عمل را تکرار کنید و قبل از تلاوت هر بار این سوره این دعا را بخوانید: اللهم ارزقنا رزقا حلالا طیبا من غیرک استجب دعوتنا من غیر رد و اعوذ من الفضیحتین الفقر والدین وادفع عنی هذین بحق امامین الحسن والحسین علیهم السلام برحمتک یا ارحم الراحمین. سوره واقعه را کی بخوانیم؟ هر شب تلاوت سوره واقعه سبب می شود هیچ وقت دچار تنگدستی و گرفتاری نشوید. تلاوت سوره واقعه در هر شب جمعه سبب می شود تا خدا شما را دوست بدارد و محبوب همه بشوید. خواندن سوره واقعه برای کسی که در حال احتضار مرگ است سبب می شود تا مرگ و خروج روحش آسان شود. خواندن سوره واقعه هنگام زایمان درد زایمان را کاهش می دهد. بنابراین در هر زمانی خواندن سوره واقعه بدون فضیلت نیست. پس اگر می خوانید لطف خدا شامل حالتان می شود. این سوره از قرآن را بسیار تلاوت نمایید. دوستان عزیزم، خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفاً کانال دانستنی دینی رو سابسکرایب کنید و برای حمایت از ما لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خود به اشتراک بذارید. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.